فرخزاد هرمزد با آب چشم بروند رودن در آمد به خشم. به کرخندر آمد یکی حمله برد که از نیزداران نماندیچ گرد. همان گهز بغداد بیرون شدند، سوی رزم جستن به هامون شدند. خواست گرد نبرد از میان، شکستن در آمد به ایرانیان فرخزاد برگشت و شد نزد شاه پر از گرد با آلت رزمگاه فرود آمد از بار بردش نماز دو دیده پر از خون و دل پر گداز بدو گفت چندین چه مولی همی که گاه کی را بشولی همی ز تخم کیان کس جز از تو نماند که با تاج بر تخت شاید نشاند توی یک تن و دشمنان صد هزار میان جهان چون کنی کار زار برو تا سوی بیشه نارون جهانی شود بر تو بر انجمن و از آن جایگه چون فریدون برو جوانی یکی کار بر ساز نو فرخزاد گفت و جهانبان شنید یکی دیگر اندیشه آمد پدید دگر روز برگاه بنشست شاه به سر بر نهادان کیانی کلاه یکی انجمن کرد با بخردان بزرگان و بیدار دل چه بینید گفتن در این داستان چه دارید یاد از گه باستان؟ فرخزاد گوید که با انجمن گذر کن سوی بیشه نارون به آمل پرستندگان تو اند به ساری همه بندگان تو اند چو لشکر فراوان شود بازگرد به مردم توان ساخت ننگ و نبرد شما را پسند آید این گفتگوی به آواز گفتند کی نیست روی شهنشاه گفت این سخن در خر است مرا در دل اندیشه دیگر است بزرگان ایران و چندین سپاه بر و بوم آباد و تخت و کلاه سرخیش گیرم بمانم به جای بزرگی نباشد نه مردی و رای مرا جنگ دشمن به هاید زننگ، یکی داستان زد بر این بر پلنگ، که خیره به بدخواه من مای پشت، چو پیش آیدت روزگاری درشت. چنان هم که کهتر به فرمان شاه بد و نیک باید که دارد نگاه. جهاندار باید که او را به رنج نماند به و شود سوی گنج بزرگان بر او خواندند آفرین که این است آیین شاهان دین نگه کن کنون تا چه فرماندهی چه خواهی و با ما و چه پیمان نهی مهان را چنین پاسخ آورد شاه که اندیشه گردد دل من تباه همانا که سوی خراسان شویم ز پیکار دشمن تناسان شویم آن سو فراوان مرا است همه پهلوانان کندابر است بزرگان و ترکان خاقان چین بیایند و برما ما کنند آفرین بر آن دوستی نیز بیشی کنیم که با دخت فخفور خیشی کنیم به یاری بیاید سپاهی گران بزرگان و ترکان جنگ آوران کنا مرو است ماهوی نیز ابا لشکر و پیل و هر گونه چیز کجا پیشگار شبانان ماست برآورده دشت بانان ماست ورا برکشیدم که گوینده بود همان رزم را نیز جوینده بود و ارز را نام دادیم و کن کنارنگی و پیل و مردان و مرز اگر چند بیمایب و بیتن است برآورده بارگاه من است زموبت شنیدستم این داستان که برخاند از گفته باستان که پرهیز از آن کن که بد کرده ای که او را به بیهود آزرده ای بدان دار و مید کورا به مهر سر از نیستی بردیان در سپر فرخزاد بر هم بزد هر دو دست بدو گفت که ای شاه یزدان پرست به بدگو هران بر بسی من مشو که این را یکی داستان است نو که هرچند بر گو سن کنی بکوشی که از او رنگ بیرون کنی چو پروردگارش چنان آفرید تو بر بند یزدان نیابی کلید از ایشان نبرند رنگ و نژاد تو را جز بزرگی و شاهی مباد بدو گفت شاه هی از این آزمایش ندارد زیان به بودان شب و بام داد پگاه گران مایگان برگرفتند راه ز بغداد راه خراسان گرفت همه رنج ها بر دل آسان گرفت بزرگان ایران همه پرز درد برفتند با شاه آزاد مرد بر او بر همی خاندند آفرین که بی تو مبادا زمان و زمین خروشی برآمد ز لشکر به زار ز تیمار و از رفتن شهریار از ایشان هر کس که دهقان بودند و گرخیش و پیوند خاقان بودند خروشان بر شهریار آمدند همه دیده چون جویبار آمدند که ما را دل از بوم و آرامگاه چگونه بود شاد بی روی شاه همه بوم آباد و فرزند و گنج بمانیم و با تو گزینیم رنج زمانه نخواهیم بی تخت تو مبادا که پیچان شود بخت تو همه با تو آییم تا روزگار چه بازی کند در دم کارزار ز خاقانیان آن که بود چرب گوی به خاک سیه بر نهادند روی که ما بوم آباد بگذاشتیم جهان در پناه تو پنداشتیم کنون داغ دل نزد خاقان شویم ز تازی سوی مرز دهقان شویم شهنشاه مژگان پر از آب کرد چنین گفت با نام داران به درد که یک سر به یزدان نیایش کنید ستایش ورا در فضایش کنید مگر باز بینم شما را یکی شود تیزی تا همه پاک پروردگار منید همان از پدر یادگار منید نخواهم که آید شما را گزند مباشید با من به بد یارمند ببینیم تا گرد گردان سپهر از این سو کنون بر که گردد به مهر شما ساز گیرید با پای او گذر نیست با گردش و رای او و از آن پس به بازارگانان چین چنین گفت ککنون به ایران زمین نباشید یک چند کس تازیان بدین سود جستن سرایت زیان از او باز گشتند با درد و جوش ز تیمار با ناله و با خروش فرخزاد هرموز لشکر براند ز ایران جهان دیدگان را بخاند. همی رفت با ناله و درد شاه سپه به پیشندرون با سپاه. چون منزل به منزل بیامد به ری برا سود یک چند با رود و می ز ری سوی گرگان بیامد چو باد همی بود یک چند ناشاد و شاد ز گرگان بیامد سوی راه بست پراژنگ رخسار و دل نادرست